خب دوستان عزیز سلام عرض میکنم. فقط قبل از شروع میخواستم این نکته رو بگم که این آموزش رو دارم برای دوستان خارج از کشوری آماده میکنم که میخوان قسمتی از پهنای و بخش کمی از سیستم خودشون رو با دوستان داخل کشور به صورت موقت به اشتراک بذارن تا اونم به اینترنت آزاد دسترسی داشته باشن. تنها چیزی که نیاز داریم یک لپتاپ یا پی سی با سیستم عامل ویندوز یا ترجیحاً لینوکس هست و یک شخصی با آی پی ثابت یا سرور یا در واقع بهتر بگم وی پی اس داخل کشور. اصلا نیازی نیست که سرور خیلی گرون و خفنی باشه. ارزون ترین سرور با پایین ترین مشخصات هم کارمان را میندازه. اگر به هر دلیلی نمیتونید از سیستم خودتون استفاده بکنید، میتونید یک وی پی اس از سایت های معتبری که داخل کشورتون هست خریداری بکنید و طبق آموزش پیش برید. اصلا چیز سخت و ترسناکی نیست، فقط کپی کردن یه متن ساده است. همین. فقط یادتون باشه بعضی از سرورها مثل سرور گوگل از قبل فیلتر شدن و امکان اتصال بهشون از داخل کشور وجود نداره. ترجیحاً از سایت های داخل کشور خودتون خریداری بکنید که هنوز آی پی اون فیلتر نشده. خب دیگه زیادی پرحرفی کردم، بریم سراغ آموزش. خب ادامه میدیم. برای راه اندازی این وی پی ان سرور نیاز به 3 تا برنامه داریم: داکر دسکتاپ که محیطی برای اجرای سرویس آماده میکنه، آپلاین منیجر که بتونیم به صورت گرافیکی سرورها و حسابهای اون رو کنترل بکنیم، و WSL که در واقع یک توزیع لینوکسی داخل ویندوز ما هست. ما اینجا داریم از اوبونتو استفاده میکنیم. به عنوان واسط بهش نیاز داریم برای اجرای اسکریپت و آماده کردن داکر. برای دانلود داکر فقط کافیه داکر ویندوز رو سرچ بکنیم. اولین لینکی که بهتون نمایش میده دقت بکنید سایت docker.com باشه. باز میکنیم و این پایین داکر دسکتاپ فور ویندوز رو میزنیم. یه فایل اگزی ساده است، مثل تمام برنامه ها. نکست میزنیم، نصب میشه و هیچ چیز سختی نداره. بعد از اون outline VPN رو سرچ میکنیم. سایت getoutline.org رو باز میکنیم. آپلاین منیجر نسخه مربوط به ویندوز رو دانلود میکنیم. دوباره یک فایل اگزی ساده است، چیز خاصی نداره. برای فعالسازی WSL پاورشل یا CMD رو باز میکنیم. از طریق ادمین ران از ادمینستریتور رو میزنیم. yes. WSL فاصله داش داش اینستال فاصله دی. ما اینجا اوبونتو رو داریم نصب میکنیم. اوبونتو و اینتر خودش نصب میکنه همه چی. یا مثل من میتونید از داخل مایکروسافت استور اگر باز بشه اوبونتو رو سرچ بکنیم. اولین برنامه‌ای که میاره رو نصب میکنیم. دقت کنید هیچ پسوند و پیشوندی نداره. مراحل پیکربندی اوبونتو هم خیلی ساده است. فقط باید دقت کنید که نام کاربری حتما باید حروف کوچیک باشه و یک رمزی نسبتا سخت براش بذارید. خب نصب که تموم شد، این دو تا دستور رو داخل اوبونتو خودمون اجرا میکنیم. sudo apt update رمز سختمون برای اینکه آخرین نسخه برنامه ها رو چک بکنه و sudo apt full upgrade یا upgrade y برای تایید برای آپدیت کردن برنامه نصب شده داخل WSL. نه خود ویندوز ها چه خواستن بازم این ممکنه یک چند دقیقه طول بکشه بستگی به سرعت اینترنت داره. یکم صبور باشید. این که تموم شد داکر رو باز میکنیم. داخل تنظیماتش قسمت resources WSL integration رو میزنیم و چک میکنیم که حتما تیک اون توضیحی که دانلود کرده بودیم فعال باشه. در اینجا حالا ما اوبونتو استفاده کردیم. apply and restart و تمام. خب دیگه چیز زیادی نمونده. بستر نصب فراهم شده.
آوتلاین منیجر رو باز میکنیم و فقط یک نکته رو بگم، اگر دوستان امکان استفاده از سیستم خودشون به عنوان سرور رو ندارن، چون باید طولانی مدت روشن باشه، میتونن از یکی از سایت های معتبر داخل کشور خودشون یک VPS خریداری بکنن. سرچ کنین VPS هاستینگ به زبان خودتون، هر کشوری که هستین براتون میاره و طبق آموزش پیش برید. خود آوتلاین گوگل، دیجیتال اوشن و آمازون رو پیشنهاد کرده که با چند تا کلیک ساده تمام کارها براتون انجام میشه. فقط کافیه اونجا حساب ایجاد بکنین، همین یه دونه روش میزنین خودش همه مراحل رو پیش میره. شاید مثلا یکی دو سوال بکنه که با کلیک کردن حل میشه در واقع. فقط یک نکته ریز دیگه این که بین این سه گزینه گوگل به مدت 3 ماه سرور رایگان در اختیارتون میذاره که متاسفانه در همین لحظه که داریم پست رو آماده میکنم دسترسی بهشون به صورت کامل فیلتره. پس پیشنهاد میکنم گزینه‌های دیگر رو امتحان بکنید، حالا دیجیتال اوشن یا AWS. اینا رو من امتحان نکردم. اگر دوستان تست کردن و میدونن که اینا هم فیلتره یا جایی رو میشناسن که فیلتر نیست، داخل کامنت ها پیشنهاد بدن که بچه‌ها دانلود بکنن، در واقع بچه‌ها حساب باز بکنن و خریداری بکنن. زیاد نیست، فکر کنم از ماهی $3 تا $5-6 میتونیم بگیرید، چیز خاصی نیستش. برای ما هیچ کدوم از اینها نیست، پس گزینه ستاپ آوتلاین انیور رو میزنیم. اگر اینجا VPS خریداری کردین از یکی از سایت داخل خودتون که فقط کافیه این متن رو کامل کپی کنین. اگر هم نه دارین از ویندوز استفاده میکنین، فقط این لینک رو با کنترل C انتخاب و کپی میکنیم، میایم داخل اوبونتو wget فاصله با کلیک کراس پیست میکنیم و اینجا. به خاطر محدودیت‌های داکر داخل ویندوز ما یک تغییر خیلی کوچیکی باید داخل این فایل بدیم. من حالا دارم از ویم استفاده میکنم برای ویرایش متن، برای ویرایش این فایل. شما از هر چیز دیگه اگر باش کار کردین یا بلد هستین استفادهش رو میتونید استفاده بکنید. ویم فاصله اسم فایل $s/-net فاصله هاست پیداش کنیم، جایگزین میکنیم با -p 1080 دوباره -p 80 انتر رو میزنیم. 2.wq علامت تعجب برای ذخیره فایل و اینکه از ویم بخوایم بیایم بیرون. نگران نباشین، تمام این چیزایی که دارم میگم توی دسکریپشن هم مینویسم تا فقط خیلی ساده بتونیم کپی بکنیم. یه دسترسی اجرایی به فایل میدیم، sudo chmod +x اسم فایل و در نهایت فایل رو اجرا کنیم sudo نقطه اسم فایل که بگیم داخل این دایرکتوری هست. فقط دقت بکنید تو این قسمت ما 3 تا پارامتر باید پاس بدیم به فایل. API port که 1080 هست برای اینکه بتونیم دسترسی به مدیریت VPN داشته باشیم و keys port که 8080 هست که بقیه بتونن بهش وصل بشن و host name که آدرس داخلی رو میدیم 001 آدرس لوکال خودمون هست که راحت بتونیم بهش وصل بشیم. اینتر رو میزنیم. بعد از یک چند ثانیه یه متن سبزی بهتون میده، همونطور که اینجا نوشته. این متن سبز رو انتخاب میکنیم، کلیک کراس کپی اینجا کنترل وی پیست میکنیم و تا اینجا تمام. همین، فعلا اینجا کار دیگه ای نداریم. حالا برای اینکه از داخل کشور بتونم سیستم با دسترسی پیدا بکنم اینو میبندیمش
یک پنجره دیگه باز میکنیم، PowerShell یا CMD هر چیزی که استفاده میکنیم. برای اینکه از داخل کشور بتونم به سیستم دسترسی داشته باشم باید یک تونل به اون VPS یا سیستم داخل کشور بزنیم و پورت 8080 که خودمون باز کرده بودیم رو به اون سیستم فوروارد بکنیم. SSH NR پورت 8080 که میخواستیم، یوزرنیم حالا هر چیزی که هست، ادساین هاست یا IP یا هر آدرس دیگه ای که بهش دسترسی داریم. حالا من از قبل اینجا ذخیره کرده بودم. رمز رو وارد میکنیم و تمام. الان خیلی ساده شما میتونین هر چند تا کلید که میخواین، اکسس کی که میخواین اینجا بسازین و با دوستانتون داخل ایران به اشتراک بذارین. فقط یادتون باشه که اینجا وقتی این کلید رو میسازین برای دوستان، آدرسی که به ما داره میده 127.0.0.1 هست، همون آدرس داخل خودمون سیستممون. باید این آدرس رو با آدرس اون سرور عوض بکنین. حالا هر چیزی که میخواد باشه، میخواد ایران داتا یار باشه یا هر چیزی. و با کنترل C میتونیم این چیز رو در واقع قطع بکنیم. 127.0.0.1 رو تغییر میدیم به حالا iran.ir یا هم آدرسی که درست کرده بودیم. دوباره کنترل C برای کنسل کردنش. الان تا زمانی که داکر و کانتینرهای داخل اون در حال اجرا هستن و در واقع این تونلی که ساخته بودیم در حال اجرا هست، دوستان میتونن به VPN شخصی شما وصل بشن و ازش استفاده بکنن. فقط چند تا نکته رو بهتون بگم برای اینکه حالا به خطایی بر نخورین و غیره. اگر خطایی مبنی بر عدم دسترسی گرفتین، یادتون باشه داخل سرور SSH وصل بشون به داخل سرور، فایل etc sshd config رو باز بکنید و رمز سرور رو میزنید و دقت کنید که قبل از گیتوی پورت اینجا هشتگ نداشته باشه. اگر هشتگ داشت هشتگش رو پاک بکنید، اگر هم نو بود مثل این بالایی که نو رو تغییر بدیم به yes. توی ویم شما یه دونه x بزنید، اون یه دونه حرف رو پاک میکنه. 2.w کی برای خروج و بعد از اون سرویس SSH رو باید ریستارت کنید. sudo systemctl restart SSH restart. تمام. و بعد از اون اگر از فایروال استفاده میکنیم، در صورتی که از UFW استفاده میکنیم، باید پورت 8080 رو باز بکنیم. sudo UFW hello 8080 TCP رو میخوایم باز بکنیم و بعد از اون sudo UFW reload برای اعمال تغییرات در واقع. اگر هم مثل من از فایروال دی دارین استفاده میکنید، sudo firewall command cmd add port 8080 /tcp permanent برای اینکه تغییرات باشه. خب من از قبل فعال کرده بودم. و firewall cmd reload برای اینکه اون تغییراتی که اعمال کرده بودیم مطمئن بشیم که اعمال شده. چند تا حقم بهتون بگم اگر خواستین استفاده بکنید. برای اینکه هر بار رمز رو دوباره وارد نکنین، یک کلید برای خودتون بسازین با دستور یک کلید برای خودتون بسازین با SSH
کیجن تی میدی 255 19. بله همینجا یک رمز حالا تقاضا بذاریم براش و محتویات داخل فایل .ssh ed همون فایلی که اون بالا نوشته بود در واقع id ed 255 دات پاپ پاپ خیلی مهمه نداریم یه پاورشل باید بزنیم cat .ssh id ed چیز خاصی نیست برین این فایل رو پیدا بکنین دوتا روش بزنین هم باز میشه دات پاپ. این خروجی که بهتون میده رو کامل کپی بکنین و داخل سرور داخل فایل ssh authorized keys در واقع پیست بکنین. اگر بخواین میتونین مثل من این متن قبلش رو هم اضافه بکنین که از این سیستم در واقع فقط بشه پورت فوروارد برای پورت فوروارد استفاده کنید، فقط پورت بتونید فوروارد کنید و دسترسی اجرای دستور رو چیزی نداشته باشین. این برای اون دست از دوستانیه که خودشون میخوان سرور خودشون رو در اختیار بقیه بذارن. اینجوری دیگه بدون وارد کردن پسورد اصلی سرور میتونید به صورت امن به سرورتون تونل بزنید و همین. فکر نمی کنم چیز دیگه ای نیاز باشه که بگم. فکر کنم همینا بود. اگر چیزی جا موند یا هر سوالی داشتید داخل کامنت ها بنویسید. به محض دیدن یا خودم یا دوستانی که میتونن راهنمایی میکنن. موفق و پیروز باشید. به امید آزادی برای همه.